آن طفلکی آغشته به خون هموطنی ماست، آن بلبلکی در شده این چمنی ماست. تیغ اجل زد به تنش قاتل کافر، درد و غم آن تیغ جفا هم وطنی ماست. او را خبری از بد و از نیک جهان نیست، در سینه پاکش علم و کینه نهان نیست. کشتند ورا چون که بود از ملت تاجیک، این دشمنی ملتی روس بر همگان نیست. آن کودک بیچاره که چون داد و فغان داشت، از روی زمین خون شهیدانه روان داشت. در یاد و خیالم نرود صحنه قابیل، در لحظه مرگ نام پدر را به زبان داشت. خون از تن آن طفلک بیچاره روان شد، آن مادری آواره تاجیک به فغان شد. آخر کی تواند به چنین حادثه صبر، زان طفل عزیزی که جدا از تن و جان شد. آمد به وطن جسم ستم دیده قابیل، برسان سفید این تن پیچیده قابیل. با جسم پر از خون شده و پاره قابیل، آمد به وطن مادر غم دیده قابیل.